سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز میخوام این نون صبحانه خیلی خوشمزه رو درست کنم که علاوه بر این که بسیار زیباست، بافت فوق‌العاده نرم و پنبه‌ای داره. درست کردنش خیلی آسونه، پس بریم تا با هم درستش کنیم. برای درست کردن این نون خیلی خوشمزه به 400 میلی لیتر شیر گرم احتیاج داریم. من نصف شیر رو به همراه یک قاشق غذاخوری شکر و 8 گرم خمیر مایع که حدوداً 2 قاشق چایخوری میشه داخل ظرفی میریزم. کمی هم میزنم و در ظرف رو میذارم. به مدت 10 دقیقه صبر میکنم تا خمیر مایع فعال شه. حالا بقیه شیر رو اضافه می کنم. 5 قاشق غذاخوری روغن مایع اضافه می کنم و همینطور 2 عدد تخم مرغ. دوباره خوب هم می زنم تا کاملا یک دست شه. به 3 قاشق غذاخوری خامه صبحانه احتیاج داریم. اون رو اضافه می کنم. و همینطور 1 قاشق غذاخوری سرکه. حالا خوب هم میزنم. و بعد نوبت اضافه کردن آرد هستش. به 800 گرم آرد احتیاج داریم. من آرد رو طی 2 مرحله الک میکنم و داخل ظرف میریزم. ابتدا مقداری از آرد رو الک میکنم و بعد 1 قاشق چایخوری نمک بهش اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کاملا مخلوط شه. حالا بقیه آرد رو هم الک میکنم. از این مرحله به بعد با دست شروع به مخلوط کردن آرد با بقیه مواد می کنم تا خمیری نرم و لطیف به دست بیاد، به این صورت که به دست نچسبه. روی میز رو کمی آرد پاشی می کنم و خمیر رو روی میز قرار میدم و ورز دادن رو به مدت 5 تا 10 دقیقه ادامه میدم تا خمیر به این صورت کاملا صاف و یک دست شه. همونطور که میبینید خمیر این نون کاملا نرم و لطیف هستش. دور تا دور کاسه رو به مقداری روغن آغشته میکنم و بعد خمیر رو داخل کاسه قرار میدم. روی کاسه رو سلفون میگیرم و بعد اون رو میپوشونم در یه جای نسبتاً گرم در محیط آشپزخونه. به مدت 1 ساعت به خمیر استراحت میدم. بعد از 1 ساعت خمیر خیلی خوب بلند شده و حجمش تقریباً 2 برابر شده. هوای داخل خمیر رو با دست خارج می کنم. سطح کار رو کمی آرد پاشی می کنم و خمیر رو روی سطح کار قرار میدم. و به این صورت به خمیر شکل میدم و اون رو به شکل یک توپ بزرگ در میارم. حالا خمیر رو به 2 قسمت تقسیم میکنم طوری که یک قسمت کمی بزرگتر از قسمت دیگه بشه. خمیر بزرگتر رو به 6 قسمت و خمیر کوچکتر رو به 5 قسمت تقسیم می کنم طوری که کل خمیر رو به 11 قسمت تقسیم کرده باشم. حالا هر قسمت از خمیر رو با دست به این صورت به شکل چونه در میارم.
این کار رو با بقیه خمیر هم انجام میدم و همه قسمت ها رو به شکل چونه در میارم. دوستان لازمه که بگم آموزش های بسیار متنوع داخل کانال هست. اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. زنگوله رو هم حتما فعال کنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. من برای درست کردن این نون که در واقع یک کیک نون هست از قالب به قطر 28 سانتی متر استفاده کردم. چونه های خمیر رو به این صورت داخل قالب قرار میدم. این کار رو با 8 تا از چونه ها انجام میدم، یعنی 8 تا از چونه ها رو داخل قالب قرار میدم. سه تا چونه باقی مانده از خمیر رو با استفاده از وردنه تقریبا به اندازه یک بشقاب باز میکنم. به 50 گرم کره ذوب شده احتیاج داریم. روی هر قسمت از خمیر رو به این صورت کمی کره میزنم و بعد لایه بعدی از خمیر رو روش قرار میدم. وقتی که سومین لایه خمیر رو قرار دادم، برای اینکه خمیر کاملا به شکل دایره در بیاد از یک درب قابلمه استفاده می کنم و روی خمیر قرار میدم. حالا اضافات خمیر رو می برم و ازش جدا می کنم و بعد خمیر رو به این صورت به 8 قسمت مساوی تقسیم می کنم. حالا هر قسمت از خمیر رو به این صورت به شکل گلبرگ در میارم و روی چونه های خمیر که داخل قالب گذاشته بودم قرار میدم. برام خیلی جالبه که بدونم از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. ممنون میشم اگه تو کامنت ها برام بنویسید. وقتی که همه قسمت های خمیر رو به شکل گلبرگ در آوردم و روی چونه های خمیر داخل قالب گذاشتم، انتهای هر گلبرگ رو به این صورت 2 بار میتابونم و زیر چونه های خمیر قرارش میدم. حالا اضافات خمیر رو به این شکل رول می کنم و به صورت گل در میارم و بعد اون رو وسط قالب قرار میدم. مجددا روی قالب رو می پوشونم و این بار به مدت 30 تا 40 دقیقه به خمیر استراحت میدم. بعد از این زمان 1 عدد زرده تخم مرغ رو با 1 قاشق غذاخوری شیر مخلوط می کنم و روی خمیر رومال می زنم. بعد از اینکه روی خمیر رو با مخلوط تخم مرغ و شیر رومال زدم، برای تزیین از مقداری کنجد و خلال پسته استفاده می کنم و بعد قالب رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد حدوداً 45 دقیقه قرار میدم تا نونمون کاملا بپزه. بعد از این زمان نون زیبا، خوشرنگ و خوشمزه ما آماده شده. کمی صبر میکنیم تا خنک شه و بعد اون رو از قالب خارج میکنیم. پیشنهاد میکنم حتما این نون زیبا و خوشمزه و پنبه‌ای رو درست کنید و در کنار دوستان از خوردنش لذت ببرید. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.